سلام. میخوام یکی از عجایب هفت‌گانه رو نشونتون بدم. واقعا بی‌نظیره. فکر نمی‌کردم انقدر زیبا و قشنگ بشه. تو مسیر خور به طرف بیابونک یه قسمتی بود که بهش میگفتن آبشار نمک. من فکر نمی‌کردم نمکم به آبشار داشته باشه و واقعا وقتی اومدم اینجا رو دیدم به عظمت خداوند پی بردم که چگونه از اینجا داره نمک از دل کوه میاد بیرون. چقدر زیبا و قشنگه، چقدر بی‌نظیره. این رودخونه ای از نمک، آب شوری که از اینجا میاد میبرن تصفیه میکنن و پتاس میگیرن ازش. عظمت خداوند، لا اله الا الله. دل بیابون یه همچین کوهی وجود داشته باشه که این همه آب بیاد بیرون، اونم نمک. خدای عظمتش رو شکر. الله اکبر.